Dia bitar. Foundation, Shah Foundation. Dia bitar. حالا با جورابش پاشیده شد تو برگشت عوض.
با حسن شکن دکتر دی با بگوش سیاه خوب خیلی بره چی دم میکنن این موقع؟ بخواد این رو باز کن. اینو باورن بله بیدی گوشی جونه دنبال مرغا نکن نرو ها؟ خدا دنبال مرغا میری؟
اصلا ترتیب نمیکنه. چرا؟ تونستم همین